هلند پایتختش امستردام. هلند یکی از کشورهای اروپای غربی بوده. در خشکی دو همسایه دارد: بلژیک و آلمان. خط ساحلیش در شمال بوده 451 کیلومتر می باشد. هلند سال 1648 طی جنگ‌های زیاد از امپراتوری اسپانیا استقلالیت خیش را به دست آورده است. مساحتش 41,500 کیلومتر. اهالیش زیاده از 17 میلیون. دارای 12 ولایت است. دینشان مسیحی. زبانشان هلندی است.